با عرض سلام و درود گرم به شما عزیزان، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. در این برنامه در رابطه با یک مشکلی براتون حرف میزنم که علاوه بر این که در افراد مسن خیلی پیش میاد، در یه سری افراد جوان هم میتونه پیش بیاد و این مشکل یا آسیب چیه؟ آسیب مایچه های کف لگن یا آسیب کف لگن میگن، pelvic floor به انگلیسی میشه. خب ببینید ده ها برنامه در رابطه با ناحیه کمر و لگن داشتیم که در اینجا میتونید ببینید این یک قسمتش رو نشون میده. این دوتا استخوان ایلیوم هستن، استخوان لگن هستن که از جلو با همدیگه یه مفصل دارن و از عقب هم که ستون فقرات میاد و دنبالچه میاد به این پایین میرسه و اینجا هم که پاها میرن به پایین. از بالای قفسه سینه که اگه بخوام اینجاها رو در نظر بگیریم، یک مایچه‌ای هست به اسم دایافرام که این قفسه سینه را از ناحیه شکم جدا میکنه، در واقع اینجوری میره. یک مایچه دیگه هم داریم که این زیره، در واقع این زیر رو اینجوری من اگه با یک کش بخوام نشون بدم، در واقع این زیر ناحیه لگن و سه تا مایچه هستن، دو تا اینجوری میرن، یکی هم اینجوریه که این ببینید این زیر یک سوراخه و این سوراخ باعث بسته باشه. خب به همین خاطر سه تا مایچه هستن که مثل اینجوری دستم این زیر رو قرار میگیرن و به اینا میگن کف لگن. در واقع اون پایین لگن این سه تا مایچه قرار دارن. این قسمت یه سری ارگان‌های خیلی مهمی داریم، مثل مثانه، مثل روده ها، خود شکم در اینجا قرار داره و از اون ور پروستات اینجا قرار داره، دستگاه‌های تناسلی به اینجا ختم میشن قرار دارن، روده کوچک داریم، ده ها بافت دیگه هستن که در اینجا قرار دارن. برای خانم ها باز رحمشون اینجا قرار داره. خب اینا بایستی روی یک چیز قرار بگیرن و اون pelvic floor muscle هست که اینا را نگه میداره. در واقع اگه بخوام یه توپو از وسط نصف بکنیم، این قسمت پایینش میشه کف لگن، مثل یک نصف ماه را که میبینید در واقع همون جوریه، اینجوری حالت گودم هست، یکم صاف نیست. خب این سه تا مایچه علاوه بر اینکه کارهای خیلی مهمی برای بدن انجام میدن، میتونن آسیب‌های خیلی زیادی هم بگیرن. اختلال در کار خیلی از این ارگانایی که نام بردم، به طور مثال اختلالات مثانه میتونیم یکی از این مهم‌ها باشه که با ضعف مایچه های کف لگن میتونه مثانه دچار اختلال بشه. معمولا بزرگ شدن مثانه میتونه که از این اختلالات باشه. اختلال در دفع ادرار میتونه یه مشکل خیلی مهمی باشه، یا بعضیا باید خیلی سریع برن دستشویی، یا بعضیا نمیتونن خودشون رو کنترل بکنن ادرارشون رو، برفرض با یک عطسه یا یک سرفه شدید یه ذره خودشون رو خیس میکنن، یا اختلالاتی در خود رحم میتونه بیفته پایین، یا خود مثانه میتونه دچار مشکل بشه. و از همه مهمتر همونجوری که اشاره کردم، مشکلات دفع و کنترل ادرار و مدفوع و همچنین مسائل در واقع مقاربتی یا ارگان‌های جنسی هم میتونن مشکل پیدا بکنن، چرا که میتونیم تصور بکنیم که تمام اینا روی این دو سه تا مایچه قرار دارن و وقتی اینا شل بشن، که یکی از دلایلی هم که اینا ضعیف میشن اینه که اولا هیچ وقت کسی اینا رو تمرین نمیده. حتی قوی ترین ورزشکارا هم این مایچه ها رو تمرین نمیدن، مگر اینکه خودشون عمدن تمرین بدن. این سه تا مایچه بینندگان فقط نگهدارنده این ارگانا هستن و همچنین در خروج مدفوع و ادرار و غیره هم نقش مهمی دارن و معمولاً هم
به طرف بیرون فعالیتشون انجام میدن. به همون خاطر مهمترین شایعی که عارضه‌ای که در این بافتا به وجود میاد ضعف اون مایچه هاست، چون میدونیم که مایچه بایستی تمرین بکنه تا قوی بشه، اگه مایچه تمرین نکنه ضعیف میشه. یکی از مسائل خیلی شایع همونجوری که اشاره کردم پس مسائل دفع و کنترل ادرار و مدفوع هست، عدم کنترل باد هست که از بدن میتونه خارج بشه، ضعف این مایچه ها میتونه ناراحتی پروستات، مثانه و همچنین خود سیستم شکم باول میگن اون هم دچار اختلال بشه و همچنین که اشاره کردم مسائل سکس یا مقاربتی هم خیلی شایع هست. خب به جز یک سری شرایطی که تراما یا تصادفات و آسیب‌های جدی به این منطقه وارد بشه، به این ناحیه وارد بشه، در سایر موارد یه سری اختلالات مختلفی هست که باعث میشه این مایچه ها آسیب ببینن و به خاطر اون بتونه ناراحتی‌هایی برای بدن ایجاد بکنه. از طرفی چون این ناحیه ببینید میگن پلویک گردل، این قسمت ها ناحیه پایین کمر، لگن، استخوان سکروم، نشیمنگاه و هیپ ران، اینها با این پلویک فلور همه به هم وصلن. خیلی وقتا حتی میتونه کمردرد ایجاد بکنه، خیلی وقتا دردهایی در قسمت‌های جلوی شکم شما شاید حس بکنید. اینه که تمرین دادن این مایچه ها در واقع برای همه ما لازمه، چه مخصوصا از سنین 20 به بالا خیلی میتونه عدم تمرین این چند مایچه مشکلات فراوانی را برای ما ایجاد بکنه. یکی از مهمترین گروه هایی که رنج میبرن از عدم تقویت این بافتا بعد حاملگی و زایمان هست. به همین خاطر خانمایی که بچه به دنیا میارن بایستی بعداً این تمرین‌ها رو مرتب انجام بدن. پس دردهایی که میتونه ایجاد بکنه یکی در خود ناحیه لگن هست، یکی درد موقع ادرار و مدفوع، یکی درد در خود معده و شکم، یکی درد موقع مقاربت میتونه به وجود بیاد و همچنین کمردرد و یک مواقعی هم خود اون مایچه ها میتونن اسپاسم بشن، کرامپ بکنن و درد شدید ایجاد بکنن و همچنین در موقع حرکت هم راه رفتن یا فعالیت های مختلف دیگه هم میتونن این درد ایجاد بشه که به راحتی هم قابل درمانه و حتی این دردها اینقدر میتونن مسائل روحی روانی زیادی به همراه داشته باشن که خیلی زیاد میتونه باشه. به همون خاطر هستن همکاران فیزیوتراپیستی که به طور تخصصی روی این قسمت کار میکنن، حتما سراغ اونها برید و اکثر فیزیوتراپیست ها هم تقریبا همهشون میتونم بگم این مشکل رو میتونن به خوبی بهتون کمک بکنن تا بهبودی حاصل بکنید. خب پس این یه مقدمه بود از این که این پلویک فلور ماسل چی هست و مشکلاتش چی میتونه باشه و برای چه کسانی میتونه بیشتر مشکل ایجاد بکنه. در حدود سالهای 1940 اینا بود که یک آقای به اسم آرنولد کیگل موضوع پلویک فلور رو در رابطه باش صحبت کرد و مقالات زیادی نوشت و نهایتاً یک برنامه تمرینی برای پلویک فلور ارائه داد که در واقع تمرینات کف لگن به اسم تمرینات کیگل معروف هستن که با یه سرچ ساده در اینترنت هم میتونید اونو پیدا بکنید و تمریناتشو انجام بدید که البته از اون موقع تا به حال تغییرات زیادی درش داده شده و هر فردی یک نوع تمریناتی برای خودش به مشتری و مریضاش میده. خب من برای اینکه اینو به طور ساده و مختصر براتون نشون بدم از همکارم هم کمک میگیرم، این تمرین ها رو به طور خلاصه و ساده براتون انجام میدم
ولی احتمالاً پیش اومده برای همتون که بر فرض 3-4 دقیقه مانده به مقصد برسید، به خونه یا جایی برسید، یهو نیاز به دستشویی دارید. اونجا یک فشار دوچندانی به خودتون میدید، یک سری مایچه‌هایی را فعال میکنید که بتونید ادرارتون رو نگه دارید. پس این یک مشخصه خیلی ساده از انجام این تمرینه. و از اونجا که اشاره کردم این مایچه ها چون در کارهای روزانه دخالتی ندارن، به همین خاطر در افراد مسن خیلی ضعیف میشن، مخصوصا از سنین 50 به بالا، فرق نمیکنه خانم یا آقا. این مایچه ها چون هیچ کاری نکردن، تقویتی نشدن، خود به خود ضعیف میشن و همونجوری که اشاره کردم در خیلی از مواقع میتونه آسیب‌های شدیدی به پروستات، مثانه و مسائل بافت‌های جنسی و مسائل جنسی وارد بکنه که حتی هستن فیزیوتراپیستایی که رو مسائل بارداری و غیره هم کار میکنن با درمان‌های مختلفی که در این ناحیه میشه انجام داد. اینه که تقویت این مایچه ها و انجام این تمرین ها خیلی مهم هست برای تمام شما عزیزانی که بالای 50 هستین. میتونم به راحتی بگم بایستی همتون حداقل هفته 3-4 دفعه اینا رو انجام بدین و الا ضعیف میشن. مشکل در کنترل ادرار خواهید داشت، مشکل در کنترل باد خواهید داشت، حتی در کسانی باعث یبوست میشه، در کسانی باعث اسهال میشه و دهها مشکل برای معده شما، پروستات شما خواهد داشت. اینی که این تمرین‌ها را خیلی جدی بگیرید و به دوستان آشنای خودتون معرفی بکنید تا همه انجام بدن. خب در اینجا میریم این تمرین‌ها را با هم نشون میدیم و من توضیحاتی رو برای شما میدم. روی حالت درازکش رو زمین با پاهای خم کرده یا در حالت نشسته یا حتی در حالت سرپا شما میتونید تمرین رو انجام بدین. اولین کاری که بکنید اینه که فرض کنید دستشوییتون گرفته و فرصت یا شرایط دستشویی شدن را رفتن را ندارید، باعث خودتون رو نگه دارید یه چند دقیقه. این تمرین همه الان انجام بدین همتون و برای این کار باعثی مایچه های دور مقعد و واژن رو شما منقبض بکنید که بتونید دستشوییتون رو نگه دارید. این بهترین و ساده ترین روش برای فعال کردن این چند تا مایچه است. پس همین الان همه انجام بدین. سعی کنید تصور کنید که دستشویی دارین و نمیتونید برین دستشویی، باعثی دستشوییتون رو نگه دارید. مایچه های دور مقعد و واژن رو فعال بکنید. در واقع به طرف داخل اینا را میکشید و شل میکنید. منقبض کنید، بکشید داخل، 2-3 نفس عمیق بکشید، یه 3-4 ثانیه نگه دارید و شل کنید. همینجوری اشاره کردم اینو در سر پا، نشسته، درازکش، در هر شرایطی میتونه انجام بدین. بر فرض اینجا حالا نشون میدین روی کمر دراز میکشید و اول زانویاتون رو خم میکنید، بعد پایین شکم رو بدین داخل. ببینید این با یه تمرینی داشتیم که بعد کمر رو فشار میدیم زمین که مایچه های شکم تقویت بشن، این با اون فرق میکنه. اون پایین قسمت خود پایین شکم رو میکشید داخل به طرف زمین، در واقع به طرف کمرتون. پس شل کنید، صفر کنید و یاد بگیرید پایین ترین قسمت ناحیه شکمتون بالای دستگاه تناسلی را بکشید پایین به طرف زمین و بعد اون حالتی که گفتم مقعد و واژن رو فعال کنید، مایچه این دوتا عضو. پس اول شکم رو میدیم پایین، وقتی رفت به پایین رسید حس میکنید یکم سفت میشه. بعد تصور کنید که دستشوییتون رو باید نگه دارین. 5 ثانیه شل کنید، صفر کنید، 5 ثانیه سفت کنید، صفر کنید، مایچه شکم بدین داخل. حالا مایچه دور مقعد و واژن رو سفت کنید و نگه دارید.
2 تا 10 تا 2 تا 15 تا میتونید انجام بدین. واریشن های مختلفی افراد مختلف گفتن. بعضی میگن 3 ثانیه نگه دارید، بعضی میگن 5 ثانیه نگه دارید. اینا مهم نیست، مهم انجامشه. پس ماهیچه شکم و پایین شکم بدین داخل، پایین در واقع ماهیچه مقعد و واژن رو صفر کنید و 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا تکرار بکنید. بعد به طور آیزومتریک انجام میدیم. همینو میدیم پایین، سفت میکنید ماهیچه شکم و ماهیچه دور مقعد و واژن رو انقباض بدیم بهش. خودتون باید فشار بیاریم به داخل مقعد و واژن و 30 ثانیه یا 20 ثانیه نگه دارین. در اوایل شاید اینقدر ضعیف باشه که حالت این که بی‌حس بکنید بدن شما را، حالت عدم قدرت درشون حس کنید. هیچ نگران نباشید، اون طبیعیه. چون شاید الان 60 سالتون 70 سالتون اصلا این تمرین انجام ندادید. خب طبیعی که اون ماهیچه ضعیف شده. پس تکرار کنید. 2 تا 5 تا بکنید اولش. اگه خیلی سخت بود 2 تا بکنید. 20 ثانیه 30 ثانیه نگه دارید. به همین منوال اینا رو بیشتر بکنید. در طی 1-2 هفته میبینید که تقویت شدن و حالا میتونید 2 تا 15 تا به راحتی انجام بدین یا 30 ثانیه به راحتی نگه دارید. پس اینو به این منوال انجام میدید. بعد پس اولش صفر میکنید، شل میکنید و بعدا 2 تا 15 تا 2 تا 20 ثانیه حالت آیزومتریک نگه میدارید که تأثیرات خیلی خوبی داره و بعد 2-3 هفته متوجه میشین که ادرارتون بهتر شد، مشکلات مدفوع بهتر شده، خروج باد بهتر شده، مسائل مقاربتی بهتر میشه و 10 ها فایده دیگه دارید. تمرین‌های بعدی اینه که یک بالشی یا از این بالانس بوردا اگه داشتید بین پاهاتون میذارین، چون میدونیم که ببینید این ماهیچه ها از زانو شروع میشن میان به ران وصل میشن و از ران هم میان به این قسمت ستون فقرات وصل میشن. باید همه اینا رو هم با همزمان باز یه بار انجام بدین. یه بالانس بورد ما اینجا میذاریم لای 2 تا زانو، اینا رو به هم فشار میدین. بعد دوباره اون پایین شکم رو به پایین فشار میدین و بعد دوباره ماهیچه‌های دور مقعد و واژن رو اکتیو میکنید، منقبض میکنید و 20 ثانیه نگه میدارید. 5 دفعه تکرار میکنید. پس اول زانوها رو به هم فشار بدین، یه بالشی چیزی بذارین بین زانوهاتون، بعد شکم رو به پایین فشار بدین و بعد مقعد و واژن رو فعال بکنید، به داخل بکشید، در واقع نگه دارید، نفس عمیق بکشید و تکرار بکنید در حد توانتون در اون اوایل و کم کم که تقویت شد میتونید بیشتر کنید تعدادشو. خب یکی بعدی در همین حالت که دراز کشیدید میتونید باسنتون رو از زمین بیاریم بالا. در واقع برای آوردن باسن هم اون بافتا تقویت میشن و هم اینکه این ماهیچه‌های باسن همه یه جورایی با همدیگه ربط دارن و همزمانی که باسن رو که میگم بریج میاریم بالا و پایین، باز اون حالت که باید دستشوییتون رو کنترل کنید انجام میدین. پس اول ماهیچه‌های بین مقعد و واژن رو فعال میکنید، بعد باسن رو میاریم بالا و پایین. خب این تمرین ها به طور مستقیم این ماهیچه‌ها را تقویت میکرد. یه سری تمرین های دیگه هست که سیستم وسیع تری را ما میخوایم اینوالو بکنیم و بافتای بیشتری را و حتی مغز رو بیشتر فعال بکنیم که سیستم عصبی هم کار بکنه. خودتون رو نگه دارید، فرض کنید دستشویی دارید و 10 قدم راه برید. این باعث میشه که خیلی تأثیرات بیشتری داشته باشه برای شما. پس خودتون رو کنترل کنید، نگه دارید. یکی بعدی همزمانی که ماهیچه‌های مقعد و واژن رو انقباض میدیم بهش، روی یک پا وایستید که اینم تأثیرات خیلی خوبی داره. یا برفرض تو خیابون پیاده روی میکنید، شما مسیر رو بلدید، برای 1-2 دقیقه این ماهیچه‌ها رو منقبض بکنید دور مقعد و واژن رو، همون حالتی که میخواین ادرارتون رو نگه دارین و 2 دقیقه پیاده روی بکنید تا ستون برق بعدی باز شل کنید. 2 دقیقه پیاده رویتون انجام بدیم، باز 3-4 دقیقه دیگه
از ستون بعدی تا یکی بعدی همین کار رو ادامه بدین. زیادم نمیخواد صدها بار انجام بدین یا همیشه انجام بدین. به اندازه 5-6 دفعه هر کدوم از این تمرین ها کافیه. من فکر میکنم این تمرین ها برای بهبودی و تقویت این مایچه‌های کف لگن کافی باشه. حتما اینا رو انجام بدین. اگه مشکل خاصی دارین توصیه میکنم حتما به همکاران فیزیوتراپیست که روی این قسمت تخصصی کار میکنن مراجعه بکنید. مسائل انقدر زیادی هست دوستان، انقدر مسائل روحی روانی برای بیماران ایجاد میکنه این مایچه‌های کف لگن و این مشکل کف لگن که اصلا یکی دوتا نیست. مخصوصا برمیگرده به اون قسمت سمپاتیک پاراسمپاتیک. یک برنامه به زودی در این مورد داشتیم یا شاید پخش شده باشه الان، که چون فعالیت‌های دفع ادرار با سیستم سمپاتیک پاراسمپاتیک مربوطه، عدم تقویت این بافت میتونه خیلی مسائل دیگه هم به همراه داشته باشه. اینه که توصیه میکنم حتما این تمرین‌ها رو انجام بدین. این مسئله برای همه میتونه آسیب‌های جدی مخصوصا در سنین بالا به همراه داشته باشه. حتی برای جوان‌ها هم همونجوری اشاره کردم، وقتی که مسائل جنس مقاربتی و یا مسائل مشکلات جنسی داشته باشه میتونه مسائل روحی روانی خیلی زیادی داشته باشه. یا همون عدم کنترل ادرار میتونه خیلی مشکل زیاد روحی روانی برای همه به همراه داشته باشه. از مشکلات پروستات بگیر برای مردا تا دهانه رحم. اینه که حتما این برنامه رو ببینید و به دوستان آشنایتون هم بفرستید. دوستان این تمرین ها رو همه ماها نیاز داریم. اینه که توصیه میکنم مخصوصا خانم هایی که بعد زایمان یا مخصوصا بعد زایمان هایی که سخت منجر به سری اپروچ های جراحی و غیره میشه، باز حتما در هر صورت بعد زایمان این تمرین های پلویک فلور رو باید انجام بدین. و همونجوری که اشاره کردم در خیلی از مواقع به کمر و اینا هم باز مشکلاتی داره که البته فقط تریتمنت ها و درمان پلویک فلور این 4 تا تمرین نیست دوستان. ده ها تکنیک مانوال تراپی یا تکنیک های دستی هست که فیزیوتراپیست ها انجام میدن برفرض ریلیز کردن این مایچه ها اگه کرامپی چیزی ایجاد کرده باشه، و ده ها تکنیک دستی هست که همکاران فیزیوتراپیستی که به طور تخصصی کار میکنند اینا رو برای شما میتونن انجام بدن. و یه نکته دیگه ای هم که هست، بعضی شاید شرم کنن یا خجالت بکشن این مسائل رو بیان نکنن دوستان. این مسئله پزشکی مهمی هست. حتما برید با پزشک و فیزیوتراپیست خودتون اینو در میان بذارید، این تابوها رو باز بشکنیم ما و حتما نتایجش رو خواهید دید که امیدوارم این برنامه هم مثمر ثمر واقع شده باشه. این برنامه دوستان یکی از مهمترین قسمت هایی که من فکر میکنم بایستی به همه ارسال بشه. پس شما هم به سهم خودتون در گروه ها و بین دوستان آشنایان این برنامه رو شیر کنید تا اطلاعات عمومی مردم ما بره بالا و میلیون ها نفر شک نداشته باشید که در هر شهری استانی از این بیماری رنج میبرن بدون اینکه به کسی بگن یا در موردش صحبت بکنن. پس امیدوارم که با پخش کردن این برنامه ها چه در یوتیوب و در تلگرام و اینستاگرام بتونید به سایر دوستا و آشنایان و هموطنانمون فرق نمیکنه کمک بکنید، چرا که آمار کسانی که از این مسائل رنج میبرن و اطلاعی ندارن خیلی بالاست. خب در اینجا به پایان این برنامه میرسیم. امیدوارم که شما عزیزان ایام خوبی رو داشته باشین و با مراقبت به خوبی از بدن خودتون سلامتی خوبی رو داشته باشین. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.